سلام به همه عزیزان و دوستداران آگاهی. عزیزان، امروز میخوایم در رابطه با اینکه چی شد که الان به فردی که هستیم تبدیل شدیم و چگونه برنامه ریزی شدیم که تا به امروز نتایج زندگیمون داره به ما نشون میده. ببین عزیزان، ذهن تمامی ما، شما فکر کنید که یک شلنگ بسیار بزرگه، بسیار بلنده، ولی این شلنگ شروع کرده تاب خوردن و پیچ خوردن و گره خوردن. شما از طرف ورودی هر چقدر فشار آب زیاد بکنید، خروجی آب کیفیتش بالاتر نمیره. ذهن ما هم دقیقا همینطوره. اطلاعات، اینفورمیشن، دیتا، چیزهایی که دریافت کردیم انقدر با هم دیگه تنیده شدن و انقدر با هم دیگه قاطی شدن که خروجی که به ما میده و وضع زندگی و فردی و شخصی حالی که الان ما داریم ببینیم به اون بستگی داره. ببین، ما باید بدونیم که بدو تولد تا به امروز ما به دو شکل برنامه ریزی میشیم. یک ژنتیکی، دو محیطی. ژنتیکی خب همه میدونیم چه شکلیه. ممکنه مثلا بچه‌ای که به دنیا میاد مثلا راه رفتن شبیه داییش باشه، حرف زدن شبیه عموش باشه، خنده شبیه عمش باشه، به اینا میگن که ژنتیکی. ولی محیطی چجوریه؟ محیطی دقیقاً زمانی که ما توی محیط قرار میگیریم نابود میشیم، از بین میریم. چرا؟ چون هر شخص دیتا و اینفورمیشنی که داره به ما میده ما درک میکنیم و اونا ساختار زندگی ما رو میسازن. مثلا الان اضطراب داری، افسرده‌ای، نمیدونم پول نداری، نمیتونی درست تصمیم بگیری و خیلی چیزهای دیگه. اینا به خاطر این بوده که ما از زمان تولد تا به امروز چیزهایی که دریافت کردیم از بزرگترمون، مثلا بچه نباید تو جمع بزرگتر حرف بزن، میزدنش. یا مگه پول علف خرسه، نمیدونم، یا من درخت پول کاشتم. نه، اینا تماما چیزهایی که تو ذهنشون بوده. اونا مقصر نیستن، اونا بهترین و صد خودشون رو گذاشتن، ولی ناآگاه بودن چون نمیدونستن و با اون ناآگاهی که به ما ترانسفر کردن، به ما انتقال دادن، تا امروز باعث شده که اون ناآگاهی رو ما بگیریم و شکل و ساختار زندگی الان ما رو بسازه. ولی خب تا کی میخوایم ما این اطلاعات غلط رو باهاش زندگی کنیم؟ تا کی میخوایم بهشون بها بدیم؟ ببینید، هیچ کسی مسئول تغییر زندگی و شخصیت و کاراکتر ما نیست جز خودمون. و اگه شما بخوای وارد رابطه‌ای بشی، وارد چی میگن، کانکشنی برقرار کنی که بخوای فرد رو تغییر بدی یا بخوای روش تاثیر بذاری، این یه بازی احمقانه است. سوخت داری در نهایت. فوز گیم، یه بازی احمقانه است. شما نمیتونی وارد این بازی بشی. هیچ کس رو شما نمیتونی تغییر بدی و هیچ کس شما رو نمیتونه تغییر بده جز خودت. خب حالا این اتفاقات و چیزایی که برای ما افتاده تا به الان، ما چجوری اینا رو تغییر بدیم؟ ما چجوری این اطلاعات رو میتونیم عوضشون کنیم، میتونیم زندگیمون رو به قول گفتنی تغییر بدیم؟ ببینید عزیزان، تمام عادتهای ذهنی ما منجر به عادتهای رفتاری ما میشه. یعنی ما باید آگاه باشیم که چه چیزی رو در ذهنمون، چه فکری رو در ذهنمون داریم پرورش میدیم. ما نیاز به پارادایم های درست داریم، یعنی نیاز به برنامه ریزی درست ذهنی داریم. ببینید، مغز شکل فیزیکی داره و ذهن انرژیه. در کل اگه میخوایم بدونیم که ذهن چیه، باید به حرکت فکر کنیم. یعنی هر حرکتی که از جانب من صورت میگیره نقش ذهن رو نشون میده. به عنوان مثال، زمانی که شما خوابی قلبت میتپه، گردش خونت انجام میشه. این حرکات رو ذهن داره انجام میده و به صورت ژنتیکی این کد روی ژنتیک شما نوشته شده و داره شما در حالت خواب این کارها رو انجام میدید. حالا شما فکر کن هر حرکتی که از جانب من صورت میگیره نقش ذهن داره. چه چیزی اونا رو مشخص میکنه؟ اقدامات من. یعنی عملکرد ذهن من اقدامات من رو اثبات میکنه. پس متوجه شدیم که اقدامات ما نتایج ما رو میسازه. قانون کاز اند افکت، قانون علت و معلول. ببینید شما باید نگاه کنی هر علت و معلولی که داره شکل میگیره چه چیزی درش دخیله.
چه چیزی باعث ایجاد این علت و معلول میشه؟ تنها و تنها یک چیز، دیتا، اینفورمیشن، اطلاعات. چیزهایی که دریافت میکنیم باعث تولید اقدامات ما میشه. شما حالا فکر کنید، به عنوان مثال من یه فردیم که شیرینی مثلا خیلی دوست دارم، میام این اطلاعات رو به صورت غلط به بدنم وارد میکنم که من باید شیرینی زیاد بخورم چون شیرینی خیلی دوست دارم. تمام این اطلاعات غلط وارد میشه، بدن من شیرینی رو دریافت میکنه. علت گرفتن اطلاعات اشتباه در مورد مصرف بیش از حد شیرینی و عملکرد من خوردن شیرینی، اقدامات من خوردن شیرینی و در نتیجه چیزی که مشخص میشه معلول، بالا رفتن شکر من، چاق شدن من و یه آدمی که تناسب اندامش از دست میده. بنابراین اطلاعاتی که دریافت کنیم چه به صورت درست چه به صورت غلط، تماما نتایج اون تو زندگی ما از فیزیک ما، زندگی ما و محیط پیرامون ما خودشو به شکلش نشون میده. پس ما هر نتیجه که داریم داخل زندگیمون میبینیم یک علتی داره. علت اونا تماما دریافت اطلاعات، اینفورمیشن و اینا میتونه باشه. ببینید مضطربی، پول نداری، خسته، اینا تمام برمیگرده به درون ذهن تو تا نتونی اطلاعات درست دریافت کنی نمیتونی باعث تغییر زندگی خودت بشی. اول باید ذهنت درست کنی، ذهنتو باید اطلاعاتشو فیلتر شده بهش بدی. حالا شما فکر کن همه چیز زندگیت، از هر چیزی که میبینی علتش ذهنه. بعد شما بر خودت واجب نمیدونی که در مورد ذهن بیشتر تحقیق کنی. خیلی ها من میبینم مثلا تمام زمانشون رو میذارم پای نمیدونم فیلم و یه سری چیزایی که اصلا حتی 1% هم فایده نداره. خب شما ذهنت داره همه چی رو برات تشکیل میده، نتیجه زندگی تو داره ذهنت میده. چرا نمیری بابت اینکه ذهن رو بشناسی، قدرت ذهنت رو بشناسی؟ قدیم این اطلاعات نبود، راز بود. الان این جنس اطلاعات وجود داره و هنوزم رازه چون کسی ازش استفاده نمیکنه. میگن که اصلا من نمیتونم اقدام کنم، یا من نمیدونم حال ندارم، نمیدونم صبح تا شب خوابم، کاری نمیکنم. شما حتی وقتی هم خوابی داری کاری رو انجام میدی. خوابیدنه، یعنی بدن نمیتونه، ذهن نمیتونه تو حالتی باشه که کاری انجام نده، اقداماتی انجام نده، چون سیستمش کلا میره زیر سوال. همه چیز نسبت به حرکت خودش نشون میده. گفتیم اگه بخوایم ذهن رو درک کنیم، انرژی رو درک کنیم، باید به حرکتش فکر کنیم. ببینید شما وقتی میگی نمیتونم اقدام کنم یا نمیتونم کاری بکنم، اینو باید برای خودت واضح و روشن کنی. چرا؟ چون شما وقتی نیاز به اقدام داری، نیاز به این که داری یک کاری رو انجام بدی، در ابتدا باید در مورد کاری که میخوای انجام بدی باید اطلاعاتشو داشته باشی، دیتاشو داشته باشی، اینفورمیشنشو داشته باشی. پس وقتی اطلاعاتی وجود نداره یعنی اقدامی هم وجود نخواهد داشت. شما که نمیتونی اقدام کنی یعنی شما نمیتونی در راستای هدفی که میخوای حرکت کنی. و وقتی نمیتونی در راستای حرکتی که میخوای اقدام بکنی، حرکتت رو انجام بدی، نبودن اطلاعاته. حالا در این اطلاعات از کجا به دست میاد؟ این اطلاعات میتونیم از کجا به دست بیاریم؟ از خوندن، از آگاهی، از مطالب درست، از به قول گفتنی فیلتر شده. خیلی ها هستن که آره کتاب میخونن، کتاب رمانتیک میخونن، کتاب تاریخ میخونن، ولی کتابی که باعث ترقی و رشد فردی و شخصیتیشون بشه تا به امروز وجود نداشته که بخونن. پس باید بدونید چه اطلاعاتی رو فیلتر شده انتخاب میکنید. پس برای بهتر شدن، برای از بین بردن جهالت، برای اینکه نخوایم تو این وضعیت بمونیم، باید آگاهیمون رو ببریم بالا. آگاهیمون گفتیم از خوندن به دست میاد، ولی تمام اینا به شکل فیلتر شده، نه اینکه هر چیزی که پیرامونمون هست رو استفاده کنیم. ببین عزیزان، we don't die, we kill ourselves. ما نمیمیریم، ما خودکشی میکنیم. یعنی خودمون چیزایی که داریم میگیریم باعث از بین رفتن خودمون میشه. کسی نمیاد ما رو مستقیم بکشه با اطلاعات. ما خودمون دریافتهای خودمون رو در معرض محیط پیرامون قرار میدیم، به قول گفتنی افسار اون رو میدیم
افسار ذهنمون رو میدیم دست اون و هر اطلاعاتی که میخواد جمع میکنه و اون اطلاعات نتایج و اقدامات ما رو داره میسازه. دقیقا مثل سیستم بقا که قبلا براتون توضیح دادم. شما فکر کنید هر چقدر منفی بهش بیشتر بدی اون شخصیت منفی رو میسازه، اون کاراکتر منفی میسازه و ادامه پیدا میکنه. بنابراین از یک جایی به بعد باید متوجه عملکرد ذهن بشیم، از اونجا تصحیحش کنیم. اگر میخوایم نتایج مطلوبی داخل زندگیمون ببینیم، در خودمون ببینیم، شخصیتمون ببینیم، کاراکترمون ببینیم، چون متوجه شدیم عادتهای فکری، عادتهای ذهنی باعث عادتهای رفتاری ما میشن، عادتهای رفتاری ما باعث اقداماتمون میشن و اقدامات نتایج ما رو میسازه. این لوپ به این شکل همیشه ادامه داره. پس چیکار میکنیم؟ من گاردمو میارم پایین، میگم هیچی نمیدونم، از این جنس اطلاعات رو میرم در موردش سرچ میکنم به صورت فیلتر شده و بهترینش رو انتخاب میکنم، فوکوس میکنم و باعث میشم نتایج اون خودش رو در زندگی من نشون بده. بچه‌ها کارهای ذهن فوق العاده مهمه. شما هر چیزی که دارید به خاطر وجود ذهنه، به خاطر حرکتی که به شما میده، به خاطر قانون کازن افکته، به خاطر علت و معلول شما درون ذهن شماست. خواهشن برای خودتون وقت بذارید. روزی نیم ساعت فکر نکنم بیشترم زمان بخواد، چون در طولانی مدت خودش نشون میده. شما نمیتونید یه شبه بشینی هزاران کتاب بخونی، ولی 1000 تا کتاب رو شب یک صفحه میتونی بخونی و بهترین نتیجه مطلوب ازش بگیری. امیدوارم که تا اینجا اطلاعات خوبی رو به شما انتقال داده باشم. ممنون و متشکرم که تا این لحظه از ویدیو با ما همراه بودید. موفق باشید.